دوره‌های فشرده خودکاوی در مرکز سامادی گونه‌ای جدی از سادهانا یا فعالیت معنوی است. این دوره‌ها به نحوی طراحی شده‌اند که فرار از آن را برای ذهن خودمدار ناممکن ساخته و امکان سامادی و بیدار شدن ماهیت واقعی درون شما را فراهم می‌آورد. خودکاوی را می‌توان به صورت فردی انجام داد. این شیوه همان مدیتیشن است و اگر انجام آن با حضور فرد دیگری همراه شود، آن را دایاد می‌نامند. علاوه بر آن، خودکاوی را می‌توان به صورت گروهی انجام داد. در شکل گروهی آن، تمامی افراد گروه بر روی فردی متمرکز می‌شوند که در حال خودکاوی است. دایاد شیوه اصلی انزوا در خودکاوی است. در این شیوه، آداب انزوا از ساعت 6 صبح آغاز و تا 11 شب ادامه می‌یابد. شرکت کنندگان تشویق به تمرین مداوم می‌شوند. این تمرین کاوش بی‌وقفه برای آگاهی از چیستی خود است. در این بازه زمانی همه عوامل پرت کننده حواس مانند دستگاه‌های الکترونیک، تلفن، کتاب و یا هر عاملی که ذهن را در این شرایط درگیر خود نماید حذف می‌شوند و حتی فرد در زمان غذا خوردن و یا استراحت هم همچنان به خودکاوی و سفر به درون خود ادامه می‌دهد. این کار مداوم فشار و یا انرژی قابل توجهی در درون فرد تولید می‌کند. جهت این انرژی با الگوهای شرطی شده پیشین متفاوت است. در واقع گونه‌ای جدید بنیانگذاری می‌شود که می‌توان گفت در این مرحله نوعی کیمیاگری رخ می‌دهد. پدیده بیدار کردن خود رخدادی آکنده از انرژی است. این پدیده جهشی از من شرطی شده، اینکه شما چه هستید، به خود واقعی و من بدون محدودیت است. دوره خودکاوی مستقیم ترین مسیری است که من میشناسم. منظور من از بیدار کردن درک صحیح خود واقعی و فرای نام، شکل و ظاهر است که در ذهن آن را کنشو مینامند. واژه کنشو به معنای دیدن جوهر ذات است. در بودای ماهایانا آن را پرانا پارامیتا به معنای بالاترین درجه خردورزی و خرد مطلق ذات واقعی مینامند. در مکاتب غربی واژه نوسیس یا آپوفاتیسیسم را برای تحقق خود واقعی و یا ماهیت روحانی به کار میبرند. در این دوره ما به طور پیوسته توجه خود به افکار و احساسات مرتبط با دنیای برون را به سمت خود هدایت می‌کنیم. اگر این کار را به طور مداوم انجام دهیم در نهایت به مرحله بیداری می‌رسیم. این بیداری و آگاهی می‌تواند ما را از شناخت غلط ماهیت خود به سمت شناخت ماهیت واقعیمان هدایت کند. ساختار ایگو یا خود که ترکیبی از سامسکاراس یا الگوهای شرطی است، موانعی را ایجاد خواهد کرد، دقیقاً مانند آنچه در زمان مدیتیشن رخ می‌دهد. ممکن است گرداب ذهن افکاری را ایجاد کند که با وجود سادگی کنترل آنها کار آسانی نیست. ممکن است ذهنمان آسودگی خود را بر ادامه مسیر ترجیح دهد، احساس خستگی، گیجی و یا سرگردانی کند و یا امکان دارد تمامی این روند را غیر قابل تحمل یافته و دیگر ادامه ندهد. ذهنمان میگوید باید تسلیم شد. ممکن است من شرطی شده بپندارد که نیازی به این کار نیست و او همین حالا هم بیدار است. در این مرحله باید ذهن شرطی شده را کوچک و حقیر بشماریم و از آن تبعیت نکنیم. گفته می شود که فرد واقعاً باید در پی بیداری باشد، درست مانند فردی که موهایش در آتش شعله ور است و شتابان به دنبال برکه آبی است تا به درون آن بپرد. ما باید به ذهن نوآموز خود، ذهن ناآگاه، ذهن بیقدر و ارزش خود همراه شده و به سمت ذهنی آزاد، آینه‌گونه، زنده و پایا قدم برداریم.
ما در طی این مسیر وارد مرحله‌ای ابرآلود شده و به تماشای خود ناآگاهمان می‌پردازیم. در اینجا می‌توانیم خود کنونیمان را رها کرده و به احساس کنجکاوی، جستجوگری و پژوهش متصل شویم. در طول این روند فرد با تجربه کامل تمامی رخدادهای زمان حال در برابر افکار و احساساتی که در او پدیدار می شود آرامش خود را حفظ می کند. ما آنچه را که در حال رخ دادن است مشاهده می کنیم و هیچ چیز را نادیده نمی انگاریم، اما هویت خود را با آنها یکسان نمی پنداریم و بدین گونه با درک تمامی آنچه ما نیستیم به خود واقعیمان دست می‌یابیم. در این مسیر الگوهای ناخودآگاه می‌سازیم که در تعامل با ساختار خود آگاه ما هستند. در ابتدای مرحله خودشناسی تمام خود غیرواقعی ما در سطح روحی جلوه‌گر می‌شود. تمامی افکار و موانع، احساسات سرکوب شده، کلیشه‌های نقش بسته در ذهن و سامسکاراس که بخشی از ساختار خود است در اولین سطوح بیرونی نمایان می‌شوند. در این زمان با خودداری از نشان دادن واکنش و داشتن تجربه کامل زمان حال، مرحله پاکسازی در درون ساختار خود آغاز می‌شود. این روند که به سامادی میرسد در حال باروری تمرکز بر یک نقطه واحد است. حضور شما بی‌وقفه و دائمی بوده و در حال مشاهده آنچه رخ می‌دهد هستید. هنگامی که به خود اجازه دیدن آنچه را که واقعی است می‌دهید، خودآگاهی شما از ابعاد ظریف‌تر و ظریف‌تر واقعیت به طور دائم بیشتر و بیشتر می‌شود. و با دستیابی به این شفافیت حسی، ذهن امکان دریافت و فهم درست خود و مسئولیت پذیری را می‌یابد. نکته قابل توجه این است که انجام خودکاوی در کنار یک همراه بسیار مؤثرتر از انجام آن به تنهایی است. البته کسی نمیتواند وارد ذهن شما شود و یا آن را کنترل کند. شما خود این مسئولیت را دارید، اما این کار مانند این است که شما در حال مدیتیشن هستید و باید کاملا هوشیار باشید، چون فرد دیگری بر کارتان نظارت دارد و شما در حالی که به چشمان او می‌نگرید نمی‌توانید در جای دیگری حضور داشته باشید. انجام آداب خودکاوی در زمان بیداری ما آغاز می‌شود، اما این روند در حین فرو رفتن ما در رویا و یا حتی خواب عمیق ادامه می‌یابد. در اینجا من برانم که فن دایات یا روش دوتایی را توصیف کنم. در این روش یک نفر ناظر است و فرد دیگر در حال مطالعه عمیق درون خود و جستجوی ماهیت واقعی خود است. اگر این کار را به شکل گروهی انجام دهید، تقریباً هر 40 دقیقه همراهتان را عوض می کنید. برای مکاشفه روبروی همراهتان بنشینید و به چشمان او بنگرید. تماس چشمی خود را در سکوت ادامه دهید. در مراحل اولیه این آداب می توانید فقط برای 3 یا 4 دقیقه به چشمان فرد مقابل خیره شوید. با این روش در چشمان فرد روبرو خود را تماشا کنید و خود را ببینید. فرد ناظر به منطق خود رجوع می کند تا فرد مقابلش را بشناسد. او از این فرد می پرسد به من بگو تو چه هستی؟ این سوال باید پرسشی واقعی برای دانستن باشد. سعی کنید پذیرای این پرسش بوده و مشتاقانه، صمیمانه و با جدیت در جستجوی کشف خود باشید.
توجه کنید که چگونه پرسش فرد همراهتان در ساختار درونیتان جای می‌گیرد. در هنگام انجام این آداب ممکن است چشمانتان تمایل به بسته شدن داشته باشد و یا همچنان باز بمانند. اشکالی ندارد، فقط بگذارید پرسش‌ها از چیستی خودتان در عمیق‌ترین بخش وجودتان فرو بیایند. برای لحظه‌ای و یا لحظاتی به خود فرصت دهید و ذهن، پیکر، انرژی و پدیده‌های در حال ظهور را در ساختار خود مشاهده کنید و سپس نتیجه این خودکاوی را به همراه خود انتقال دهید. چه چیز و یا چه چیزهایی در لحظه کنونی در حال رخ دادن هستند و واقعی ترین رخداد در این لحظه چیست؟ اگر افکار و یا تردیدهایی دارید و یا احساس می کنید هیچ چیزی در حال اتفاق افتادن نیست، اشکالی ندارد. فقط واقعی ترین چیز را در این لحظه مشاهده کنید. با من خود ارتباط برقرار کنید و آنگاه با آگاهی از من خود به کاویدن آن و حس وجودیتان بپردازید. فکر نکنید پاسخ درست یا اشتباهی وجود دارد. ما به دنبال پاسخ در سطح ذهن نیستیم. قرار نیست کسی را با پاسخ خود خوشنود کنیم. آزاد و آسوده باشید. نیازی به جستجوی پاسخ نیست. در ندانستن خود حس آزادی داشته باشید. مسیح میگوید شما وارد قلمرو آسمان ها نخواهید شد مگر آنکه مانند کودکانی خردسال بشوید. شما یک حس خاص من در زمان خردسالیتان داشتید. آن حس خاص من شرطی نشده شماست. این من در زمان نوجوانی همانجا حضور دارد و همچنین در هر نقطه‌ای از زندگیتان موجود است. آن من را در این لحظه احساس کنید. آن حس من چیست؟ این من هیچ ویژگی ندارد و تغییر نمی کند. حالان که بدن، ذهن و پدیده زندگی همه تغییر پذیر هستند. احساسات تغییر می کنند، اما احساس من هستم تغییر نمی کند و نمی توان برای آن جای و مکانی تصور نمود. به من بگو چه کسی هستی؟ این یک پرسش نیست، یک فرمان و یا باید است. یکی از اشتباهاتی که افراد دچار آن می شوند این است که این بیان را یک پرسش تلقی می کنند. این بیان برای دریافت پاسخ صحیح در قالب کلمات نیست، بلکه در مورد آگاهی از این است که چه کسی دارد پاسخ می دهد. این تمرین در پی گزارش تمامی آنچه که در درون ساختار خودی همراهتان رخ می دهد است و با توضیح شفاف و صادقانه شما انجام می پذیرد. این تمرین قوانینی دارد و نباید به آنچه که شاید در دایاد جلسه پیشین گفته شده اشاره شود. این تمرین یک گفتگوی 2 نفره نیست. همچنین ما در این روند واژگانی مانند من، مال من و یا خود من را حذف می کنیم. زیرا وقتی کلمه من را استفاده می کنیم بر حسب عادت به من اشتباه خود، همان خود شرطی شده اشاره داریم. بنابراین تلاش ما بر این است که بدون این زبان دوگانه ارتباط برقرار کنیم و به جای اینکه بگویید من احساس خستگی یا عصبانیت می کنم، بگویید یک حس خستگی و یا عصبانیت در ساختار درون من وجود دارد. آیا درست است که بگوییم من خسته هستم و یا این جسم من است که خسته است؟ آیا من این جسم هستم و یا از این جسم آگاهی دارم؟ شما می توانید به آنچه آشکار است شروع کنید، اما نکته ظریف و اساسی را فراموش نکنید. به درون احساس و لایه حسی و زمینه جسمانی آن بروید. اگر احساسی خلق شود، در کجای جسم من قرار دارد و یا در کجای جسم من زیست می کند؟ چگونه جا به جا می شود و یا در طی زمان تغییر می کند؟ اگر حس غمگینی و عصبانیتی وجود دارد، این احساس‌ها چگونه هستند؟
به هر تضاد دارای انرژی و یا هر گونه مقاومت و مقابله در درون بدن خود توجه کنید و آنچه را در لحظه کنونی وجود دارد به تمامی تجربه نمایید. در طی این روند فرد ناظر سکوت پیشه می کند و بدون هیچ گونه واکنشی و یا تشویقی شما را مشاهده می کند. چهره او خنثی و تهی از زبان بدن و یا هر محتوایی است. در زمان مشاهده شما ناپدید می شوید و فقط همراه شما وجود دارد. اطمینان حاصل کنید که شما در حال درک همراهتان هستید. به دنبال هر آنچه بازگو می شود وضعیت خود را تغییر ندهید و یا واکنشی نشان ندهید. اگر چیزی گفته شد که متوجه آن نشدید می توانید بگویید که مسئله را توضیح بده. این تنها چیزی است که همراه شاهد می تواند بگوید. در موقعیت شاهد ممکن است همان احساسی را داشته باشید که شخص همراهتان دارد. حتی ممکن است تنفس و حرکاتتان همزمان شوند. این اتفاق به طور خودجوش رخ می دهد و نیازی به سعی شما نیست. ممکن است همراه شاهد نیز وارد وضعیت سامادی شود و در جایی که دیگر بین همراه و شاهد و فردی که مشاهده می شود فاصله‌ای وجود ندارد. با همراه خود ابراز همدلی کنید. وارد بازی او نشوید و کاملا خنثی باشید. این خنثی بودن امکان بیان ناگفته ها و رازها را فراهم می آورد. شما یک آینه هستید که هیچ ایده‌ای، قضاوتی و یا ترجیحی و سوگیری خاصی ندارد. در زمان انجام این آداب افرادی به عنوان تسهیل کننده وجود دارند که با استفاده از ابزار مختلف و دریافت درونی خودشان شرکت کنندگان را از ذهن‌های شرطی شدهشان به سمت تجربه خود واقعیشان هدایت می کنند. فرد تسهیل کننده دیاد ممکن است به مشاهده تان بپردازد و سوالاتی از شما بپرسد. اگر چنین شد، شما همچنان ارتباط با چشمان همراهتان را حفظ کنید و به سمت فرد تسهیل کننده نچرخید و یا به او نگاه نکنید. فقط پاسخ او را بدهید، در حالی که تماس با همراهتان همچنان پابرجاست. به عدم آگاهی اشراف داشته باشید. آگاهی پیشاپیش بخش جدا نشدنی سکون و حضور است. این سکون و حضور فراتر از حرکت و یا سکون ذهن محدود است و با تعریف شما از خودتان نزدیکتر است. در واقع دوری و نزدیکی وجود ندارد، زیرا اینها فقط و فقط مفاهیم هستند. در پی جواب سازی و فلسفه بافی با ذهن در مورد خود نباشید. بگذارید افکار و تجربیات اتفاق بیفتد. آنها را مشاهده و گزارش کنید، ولی درگیر محتوای آنها نشوید. ما می‌خواهیم به طور عینی آنچه را در فرایند خودسازی اتفاق می‌افتد گزارش کنیم. در واقع می‌خواهیم آزادانه و به شیوهی بداهه و خودجوش و بدون هیچ بازدارنده ای این کار را انجام دهیم. از وسواس فکری بپرهیزید. این روند به طور قابل توجهی ساده است. تنها کاری که می‌کنید مشاهده و گزارش است. این ذهن شرطی شده است که برای پاسخ دادن تلاش می کند. اما شما که و چه کسی هستید؟ چیزی برای به دست آوردن وجود ندارد. فقط باید هویت اشتباه را به دور انداخت و من واقعی را دریافت کرد. در واقع آگاهی پرمیودال یا موجود آنقدر ساده و بدیهی است که ذهن شرطی شده آن را در نمی‌یابد
و این ذهن شرطی شده است که همواره در حال دیدن و یا حرکت و تغییر است. ذهن شرطی شده چیزی جز حرکت و نگاه کردن به اینجا و آنجا نیست. اگر اینجا به جایی را متوقف کنید، آنگاه آنچه میماند کسی است که همیشه حاضر و در حال مشاهده است. استاد زن دگون میگوید درک ماهیت واقعی خود به معنای درک خود است و برای درک آن باید خود را فراموش کرد و برای فراموش کردن خود باید با چیزهای بسیار زیادی به یقین و باور و شکوفایی رسید. برای شکوفایی با این چیزهای بسیار، بدن و ذهن شما و همچنین بدن و ذهن دیگران باید کنار گذاشته شوند. وقتی ذهن و بدن محو شوند، در آن هنگام تجربه مستقیم آنچه هست رخ می‌دهد. صمدی یعنی از بین بردن توهمات بین مشاهده کننده و تجربه مشاهده شده و تجربه کننده است.